بازم همون کابوس همیشگی، بازم تصویر گنگی از شما پدر که هرچی سعی میکنم بهتون نزدیک بشم بهتر ببینمتون نمیشه، انگار که مثل همیشه باید برام بزرگ و دست نیافتنی باشین. خب تا سفر بعدی، این آخرین نامه‌ایه که براتون می‌نویسم. اگه مسخرم نکنید این دفعه یه جور دیگه دلم هواتونو کرده بود، یه جور مثل دلتنگی ماهیا واسه اعماق دریا. اگه قول بدین بازم به خوابم بیاین دیگه ناممو تموم میکنم. همیشه دوستتون داشتم و دارم، پسرتون امید. نخستین سفرم باز آمدن بود. کوه با نخستین سنگ آغاز می شود و انسان با نخستین درد. خدا کی پشت کنه بابا؟ ای خدا. آرزو جان هنوز وقت نه. بستی پر تی امرو تا تهران بایی. عمر جان مردم الان تا کوره ما سفر کنیدی. تهران که حد دو قدمی نه. هسته که نخوایی تی پر بایی بست برزو تی امرو بایی. برزو؟ آها. بلاخره که چی؟ از این به بعد من واسه هر ما وارتیم هر عرای باید بشم و بایم بشم و بایم بشم و بایم. حالا پس بازو هر دفعه باید خود کار زندگی ول کنه می دنبال بایه. او زهی جان حالا وجود امتحان و کنکور بدن بینه اصلا قبوله بی تو. حتما قبوله با خواب بیدم که قبوله بسته. شما که دنیده می خوابن بسته. انشاءالله خدا بکنه های قبوله بیده تا تهران نیشی. ای خدا. آرزو جان اون مجله اون عکسانی که تره بگفتم تره یاد نشه. لازم نگوده خاله دختر حرفو گوش نکن. بفرما یه خورده بادام و تخمه مشغولیتی را میانه. اکران چیه کنی خاله پسر؟ تی دست نکنه زحمت بکشه ای قابل تره نره. مر جان خدا حافظ. بوشو به سلامه. خدا تی پشت پناه خدا حافظ. خدا حافظ. مواظب خودت بابا نارزو. همینه که اندشیر فقط. اینا که داریم این تهرون. این چیه با خود میاری تهرون؟ چطور مگه؟ بابا این یارو سیرفی نیست بهت گیر میده. بس دفعه بعد ببر. اونجا حواسش نیست عزیز من. نیم ساعت اون بالا وایسته دوربین انداخته رو آب. انگار اولین بارشه دریا رو ببینه. آره یه جوریه. اصلا انگار نه انگار سه هفته تو دریا بودیم. خدا کن دفعه اول آخر اون باشه. خدا کن. ولی فکر کنم اصلا خوشش نمیاد. بابا به درک چیکار کنم؟ امروز چندمه؟ از دریا زده شد اینجا بولا. چی فرمودین؟ ببینم باراتون هم بسته؟ نه اینو که شهید قربان اول چی پرسیده؟ پرسیدم امروز چندمه؟ دریا خیلی آرومه. خب معلومه دیگه آخر هر ما دریا آرومه دیگه.
تعطیلات خوش بگذره قربان. به شما هم خوش بگذره. سر وقت برگردید. چشم، حتما سر وقت. در ضمن می‌خواستم عرض کنم خیلی خوشحالم که شما کاپیتان ما هستید. دستتون درد نکن.
ببخشید. برق نیست. سلام علیکم. حالتون خوبه؟ حالتون چطوره؟ سلام علیکم. از کجا معلوم؟ این چراغه وقتی خاموشه یعنی که برق نیست. بله. بهنام سلام. من رسیدم. بهنام میگم برق نیست؟ چرا؟ برای چی؟ هیچی. همین جوری. حالتون خوبه؟ درو باز کن. پس من نبودم این چراغ خراب شده. چراغ زنگ. سلام علیکم. دوبار سرک کشیدن این یک کمی غیرعادی نیست امید خان؟ حالتون خوبه انشالله. شما اینجا چیکار میکنید؟ مکافات پیریه، همیشه طبقاتو قاطی میکنم. طبقه چندومه؟ خب اینجا طبقه سومه. مگه شما از پایین نیومدین بالا؟ چرا؟ گاهی وقت از پایینم قاطی میکنم. نگفتی دوبار سرک کشیدن؟ بله. آها مادر خونه نبود، گفتم که شاید خونه همسایه پایینی باشه، گفتم ببینم دیگه. با عزتون، خوشحال شدم، خداحافظتون. دوبار سرک کشیدن مشکوک توسط همسایه طبقه سوم به بهانه پیدا کردن مادرشان. روحانو مادر؟ مادر نیستی؟ تو چطوری؟ چرا انقدر کثیف شدی؟ کسی نبود بهت برسه نه؟ خودم دیگه اومدم. سلام. منم امید پرتو، افسر سوم کشتی. بهم تبریک نمیگین؟ درجه گرفتم. همه تون خوبین؟ چطوری تو پلی؟ دلم از شما هم تنگ شده بود. خب بچه ها میتونید بگید مادر کجاست؟ چی؟ من که اینجوری نمیفهمم. یکی یکی تو بگو. رفته هنرستان. باشه ما هم بریم به کارمون میرسیم. دیدیم براتون چی آوردم؟ دیگه کشتی دریایی کامل شد. خب اون به تو هم به سر رسید. لحظه باشکوه نصب سکان کشتی دریایی.
خوش بر نگشته بودم. مش میدی بهنا؟ من نمیدونم چرا مامان فکر میکنه من خنگم. میخواست اینجا با هم بیاد. گفتم بابا این که نمیشه. من پس از دانشجو قبول میشم. هی باید بیان شما برین. خلاصه اومدم خودم تنهایی بالاخره. ولی خیلی آدرستون سرراست بود. راحت پیدا کردم. آخه اگه مامان و بابا میمدن بهتر نبود؟ نه بهنا؟ نه آخه اگه میمدن بهتر بود. سوال کردن داره؟ چی؟ میگم پرسیدن داره. اگه میومدن بهتر بود دیگه. دور هم میشستیم، میگفتیم، میخندیدیم. وا، خب من چی گفتم؟ تو میگی اگه میومدن بهتر نبود؟ این سوالیه. باید بگی اگه میومدن بهتر بود. خب منم منظورم همین بود دیگه. یعنی چی بهنا؟ نه داشت، این خیلی با اون فرق داره. این با اون یکیه. نه فرق نداره. بهتر نبود با بهتر بود چه فرقی داره؟ و تو که بدتر از اینی. این اصلا وقتی میگه بهتر نبود سوالیه. یعنی هم میشه بهتر بشه. چی بهتر نبود؟ بهتر نبود سوال میکنه. میگه بهتر نبود. تو میگه به گیر داری میدی نما. بهنام این چه بویایه؟ بوی این قارچاست. بوی قارچای بهنامه. نمیدونی خیلی تو کارش پیشرفت کرده آرزو. مگه نه؟ جدی میگی؟ بابا یه طرحی دادم به شرکت. دارم رو همون طرح کار میکنم. نمیدونی آرزو، تراس، پاسیو، هموم، خلاصه همه جا شده آزمایشگاه قارچ‌های آقا بهنام. همسایه هم بوی قارچ گرفتن. آره؟ آره. به خاطر این سرزنش‌ها اینم که شده من آخرش میزنم توی کار نونابدار. مگه این کاری که الان میکنی نونابدار نداره؟ چی؟ میگم مگه این کاری که الان انجام میدی نونابدار نداره؟ چرا؟ چرا این داره؟ بیا چوب چوب بخور. چجور میخواد کنکور بده؟ بهنا، این چوبه چه درختیه میخوری؟ درخت گلابی. بجر شوره. مادر خیلی دلم براتون تنگ شده بود. من بیشتر. این دفعه چقدر طول کشید. باز یک سفر خوبی نداشت. بیا. باز چی آوردی؟ آخ یه سکان. یه سکان قدیمی. از کجا؟ خودم از ته اقیانوس پیداش کردم مادر. امید دیگه داری نگرانم میکنی. مادر باور کن که اقیانوس هم جای کم عمق داره. در ضمن از قدیم گفتم با دمجود من که امید پرتو باشه آفت نداره. تو هم عین پدرت عاشق دریا و دریا نوردی و طبیعت هستی. و عاشق شما. خیلی دلم براتون تنگ شده مادر. منم خیلی دلم تنگ شده. این ماهی ها خیلی بهانه میگرفتن. بچه مادر رو که اذیت نکردین ها؟ نه اون خپله که تو بهش میگه کپله همشون رو جمع میکرده هر شب براشون قصه میگه از همون قصه هایی که تو بلدی بگی. قصه های دریا و دریا نوردی. من واسه خونه تنگ شدم مادر. خونه بهانه میگرفت. حالا میگم مهتاب از کلاس ها و دانشکده از این بومرنگ راضی هستی؟ والا از اونا که راضی هم. ولی معلوم نیست اونا من راضی باشن. میدونی یک کم درگیری ذهنی دارم. یک کم آخرین کارم نیمه تموم مونده. همینجوری ولش کردم. گذاشته رو پشت بوم. یعنی من اگه بخوام کار شما دو نفر رو ببینم اول باید برم روی پشت بوم بعد برم تو انباری. آره انباری چیه؟ آزمایشگاه. با تو بگو همون انباری. چی رو انباری؟ بابا تمام تجهیزاتش کامله. خب داداش شکل انباریه دیگه. ببینم تو اصلا درس خوندی اومدی اینجا داری کنکور امتحان میدی؟ معلومه که خوندم. بیا از من بگیر بپرسم تان کن. خیلی خوب بده برم. جدول اوربیتالی عناصر توسط چه کسی به وجود آمد؟
مندلیوف، مسیح عربوف، جیمز واد، هیچ کدام. مسیح عربوف. باریکلا. گزینه اول یعنی مندلیوف درسته. اشکال نداره. هیچ از همه سوالا رو بلد نیست. یه سوال دیگه. احتمال اینکه تاریخ تولد دو نفر از بین 8 نفر در یک روز هفته باشه چقدر؟ 1 1/7 2/7 هیچ کدام. 2/7 باریکلا. احتمالش برابر 1 آرزوی عزیزم. از 8 نفر حتما 2 تاشون توی روز هفته به دنیا اومدن. مگه نه بهنام؟ آره. تو میدونی کنکور نمره منفی داره؟ خب معلومه که میدونم. چرا اینقدر علکی جواب میدی؟ البته خوب آدم اینجوری خودش چیز داشته باشه، مطمئن باشه، ولی به نظر من فردا اول که رفتی سر جلسه نشستی یه نفس عمیق بکش با اطمینان کامل، بعد فقط جوابایی که مطمئنی علامت بزن. اینجوری دیگه نمره منفی هم نمیاری. نه؟ آره آره آره، راست میگه. ببین بهنام خیلی خوب راهنمایی میکنه. من با عمل کردم به توصیه های اون تو کنکور قبول شدم. آره؟ یعنی منم قبول میشم؟ وای، اون وقت به آرزوم هم میرسم. اه؟ تو هم آرزو داری؟ به ما نمیگی ناغلا؟ بگو دیگه لوس نشو. میخوام یه نویسنده بزرگ بشم، بعدم جایزه نوبل بگیرم. نه تو میگیری جایزه نوبل. مطمئنی؟ آره مطمئنم، مثل مارکز. مارکز که زن نیست. خب میشه زن مارکز. مگه من شوخی دارم با تو بهنام؟ بیمزه. بعد بق زنش هم بشی خوبه به خدا. خیلی خوب، حالا چرا از نوشتاد نمیدی ما بخونیم کلک؟ اصلا نه ابدا. دارو جون مادرت بده بخونی. نه خیلی نمیشه، نوشته که چاپ نشده که خوندن نداره که. نوشته باید چاپ بشه باید بخونی. آره؟ آره؟ آره. اینم یه دستپخت دریایی مخصوص سراشپز امید پرتو. بکنید. فوق‌العاده است. عالیه. مثل همیشه. خب، لااقل میذاشتی روز اول من از تو پذیرایی کنم. ما در روز اول دوم نداریم. شما که آیین‌نامه رو میدونید. به ازای هر یک ماه خدمت 12 روز مرخصی. مرخصی یعنی در خدمت خانواده بودن. خانواده من به شمایید. پس من فقط انجام وظیفه میکنم همین. فکر میکنی کی من باید از تو پذیرایی کنم؟ تو هم که همیشه رو کشتی هستی. شروع بحث شیرین و جذاب دوری و دلتنگی. بعد تنهایی. و تنهایی. مهتاب جان پس سر باشم و مازه. آره تابران وارد پشتمون که بشه. دست راست. دست راست. دست راست. این صدای شما بود خانم؟ سلام. خوب هستی؟ عجب صدای رسایی داری ماشالله. با این جاسه کوچکه. صدای مهتاب خانم بود آقا. ببخشی صدای مهتاب خانم من بود. باشه، ولی صدای شما یه چیز دیگه است. درسته؟ درسته، چون من تو راه رو بودم. جنابالی؟ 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 من داشتم رفتم بالا که این جواب سال دیگه است. پرسیدم جنابالی؟ من خواهر آقا بهنام هستم، همسایتون. آقا بهنام که خونش اون طرفه. و بعد من داشتم رفتم آخو پشت بوم. آخه پشت بوم؟ اگه ساعت چنده؟ مگه اینجا پشت بوم رفتن ساعت مخصوصی داره؟ من این حرف زدم؟ نه، شما پرسیدین ساعت چنده؟ و در مقابل این سوال ساده چرا اینقدر هول شدی؟ آقا من میخواستم فقط من پشت بوم که من اصلا نمیفهمی سوال برای چیه. من میخواستم من پشت بوم تابلو مهتاب رو ببینم. راست میگی؟ پس اینا چیه که با خودت میبری رو پشت بوم؟ کدوم؟ اینا؟
اینا کتابامه، میخوام ببرم پشت بوم که خلوت فضاش آرومه، در درسامو بخونم، امتحان دارم. تجدیدی آوردی؟ نه خیلی تجدید نیاوردم. ناپلئونی قبول شدی؟ ناپلئونی چیه؟ کلا چندومی؟ 12. به منظورم این از امتحان، آقا امتحان کنکوره، کنکور دانشگاه. رشته ای؟ کدوم دانشگاه؟ بس بچه نی؟ آقا حالا که بچه نیستم میشه برم پشت بوم؟ آره میتونی بری، اما در باز نذاری باد بزنه چشاره بش کنم. چشم. آی دختر بازم تکرار میکنم، در واز نزنی باد بزنی شیشاره بشکنه ها. اون تابلو رو شما کشیدی؟ سلام علیکم، حالتون خوبه؟ این تابلو رو کار بسیار قشنگیه، فقط به عقیده من میدونید چطور بگم، منطقش غلطه، یه اشکال مفهومی داره. اشکال گرفتن از کار دیگران خیلی راحت ها. ببینید من که اول از همه حسن این کار رو گفتم. خب حسنشو گفتین که بعد بتونی نبشو بگی. خب البته شاید، ولی هدف من کمک کردن به بهتر شدن کار شما بود. کار من نیست که، کار خانم برادرمه. فکر کنم با این ایراد گرفتن شما این بنده خدا این کار نصف کار ول کرده. نه نه نه، من اولین بار اصلا این تابلو رو میبینم. باور کنی شما همسایه جدید ما هستین؟ من؟ نه، برادرم و خانومشون همسایه شما، من مهمونشونم. راستش میدونید چطور عرض کنم خدمت شما، من خب کارم همش رو اقیانوس، تو سفر هستم، فکر کردم که بازم شاید همسایه‌مون عوض شدن. بله متوجه شدم، با اون سکانه. اون سکان یه اثر هنری بی نظیره، خودم از ته اقیانوس پیداش کردم. راستی شما میامدید بالا، این همسایه پایین ما آقای آجرلو شما رو ندیدن؟ چرا دید؟ به نظرم خیلی آدم عجیبی اومده، مثل بقیه اهالی ساختمون، مثل اینکه همه توی یه جورای عجیبی. آقای مفتش آجرلو از مفتش‌های قدیم شهربانی است. میدونم علاقه عجیبی به این کتابای جنایی و سبیه حوادث روزنامه‌ها دارم. نقش کارگاه فضول هم توی این ساختمون بازی میکنم. من میدونم کجا میارم بکنم، شوخی کاری که چی هم ندارم. راستش یه نکته دیگر میخواستم خدمت شما عرض کنم که مرغ‌های دریایی روزای طوفانی از لونه‌شون بیرون نمیان. منظورتون از اشکال منطقی همین بود؟ بله دقیقا همین بود. با اجازه. الان هنر رو حس میکنیم، یه بوندی میدونی چی حس میکنیم. یه کاراگاه فضولی نشونت بدم، جاشو رال در نظم آپارتمان و پشت بام توسط جاشو. آقا یه سوال هوش آسون. آسون باشه ها؟ آسونه دیگه، اینو جواب ندی دیگه خیلی. خودتی. خب کدام کلمه با بقیه تفاوت دارد؟ کباب، کتاب، کلاف، قسطنطنیه. اوه این که هیچ کدام نده برات. مگه باید هیچ کدام داشته باشه همش؟ کباب، کتاب، کلاف، قسطنطنیه.
کباب ماشین لباس شوی بالایی ها به کار افتاده گمونم ملوان جوان از دریا برگشته کباب کتاب ملوان ببین میگم چطور تو امسال امتحان ندی به خدا جدی میگم با این وضعیتی که این داره من بعید میدونم کنکور قبول شه چطوره؟ امیدم جانم مادر جون تو کی میخوای بزرگ بشی؟ این لباسات پر از لکه چربی بود از همسایه‌ها چه خبر؟ از کدومشون؟ مهندس صبوری و آقای آجرلو آها آقای آجرلو طبق معمول مشغول فضولی کردن و فالگوش وایسادنه باور میکنه امید این اگر میتونست خط تلفن‌ها رو کنترل بکنه خوشبخت‌ترین آدم روی زمین اون که نمیتونه قانونی مهندس صبوری و خانومش حقیقتش دو سه روزه هیچ خبری نداره ای بابا برای چی آخه مادر؟ خب مادر جون وقتی تو میخوای بیای اصلا فکر و حواس واسه من نمیمونه تمام برنامه هم به هم میریزه میدونی برای چی میپرسم که نه. میخوام بدونم که از سوغاتی اون دفعه خوششون اومد یا نه آها مهتاب خانم خیلی تشکر کرد ولی حقیقتش ما اون سوغاتی رو نه تو دکور خونه‌شون دیدم نه تو اتاقشون نه تو سطل زباله ای بابا خب حتما اونم گذاشتن تو اتاق خوابش آخه چه کسی غیر از من و تو فسیلی خارپوستو میذاره تو اتاق خواب هیچ کس خب حالا به خاطر اینکه جبران بشه یه سوغاتی خیلی خوب آوردم یه زنگ بهشون بزن خوردنیه دعوت شو کنم نه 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 ما میریم اونجا امید میدونید آخه دلم واسه مهندس تنگ شده خیلی مرد نازنینیه آها حتی سوپ قارچش هم که فوق‌العاده است عالیه آها باشه پس من اینا رو میرم پهن کنم شما زحمت چه بکش وایسا بابا گوش کن نشستم قطعات دهانی پروانه چگونه است لیسنده مکنده جونده گیر نده هیچ کدوم نه هیچ کدوم نه هیچ کدومه بابا گیرنده گیرنده آها گیرنده لیسنده مکنده جونده گیرنده خب گیرنده لیسنده ببین مگه نگفتی زنبور نه بابا پروانه پروانه بشین بشین مهتاب تلفن یه بعدی زنبور به کدام یک از گروه های حشرات تعلق آها زنبور این بود به کدام یک از گروه های حشرات هیچ کدوم بذار ببین گوش کن خب هیچ کدوم من اینا رو حفظم دیگه به کدام یک از گروه های حشرات تعلق دارد دو بالان جور بالان نازک بالان پولک بالان جواب بده دیگه هیچ کدوم نه خیر دو بالان جور بالان نازک بالان من ببین من اینو یه سال نامیخ چیز بالان خانم بود خب چه داد میزنه ما که میشنویم فرو خانم که همسایه بالاییمون شنیدم شب میان اینجا با سوغات جنوب بله. اینجا پیش من نشسته بودی کجا شنیدی یاد رفته بهنام چه شنوایی داره روز به روزم بیشتر میشه گوشا ماشاءالله روز به روز درازتر میشه این که دراز بود چه یعنی به مهتاب جون ما هممون شنواییمون قویه خانوادگی بگو ماشاءالله ماشاءالله ببین من گفته باشم ما حوصله خرید نداره تو که شنیدی قرار شامو خودشون بیارن چیزه منم حوصله ندارم وقت ندارم اعصابم ندارم بعدم میخوام یه سری کتاب مجله سینمایی واسه دختر خاله لیلا بخرم خیلی سفارش کرده تو هر چقدر درس خوندی بسته هیچ چی بارش نیست آره نه بابا چیزه مهتاب جون این کتابای خیلی اشکال داره من یه سال دارم اینا رو میخونم هر چی مجله هست لیست کن من فردا میرم میخرم ببین این پسرشون که نمیاد خب معلومه که من پسرش اومده مرخصی دیگه چیزه میگم که اصرار میکنی من میام و میام اصرار نکنی میام لازم نکرده تو مگه درس نداری؟ چرا درس دارم ولی چیزه بهنام آخه شب امتحان درس برای چی بخونم بعدم تو کتاب خوندم که شب امتحان نباید درس بخونی سلام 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 اینم تحفه آبهای آزاد کفال چش درشت اقیانوسی به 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 خیلی ممنون قربان که وسط اقیانوس هم به فکر ما هستی خواهش کنم خودم پختنش چقدر چشش درشته ایشون آرزو خواهر کوچیکتر بهنامه سلام سلام آرزو از بابت اتفاقی که چند ساعت پیش افتاد ازتون عذرخواهی میکنم اگه شما هم دیگه رو میشناسین نه چند ساعت پیش روی داشتن در مورد این تابلو منو سرزنش میکرد عجب کدوم تابلو تابلوی مهتاب داشتن ازش اشکال منطقی میگرفتن روی پشت بوم پشت بوم
تره چیزی نگفته زن؟ نه نگفته. بله خوش آمد. حقیقتش اینه که امید من خیلی پسر خوبیه. بله. فقط یک کمی خیال پرداز و دریاییه. مگاه خیال میکنه میتونه تو کارهایی که بهش مربوط نیست دخالت کنه. ببخشید بریم سر میز شام، من دیگه تحملم طاق شده. بریم مهتاب اینو بگیر. وای چه سنگینه. قربان شما. بریم سر میز شام. خاطرات دریایی که زیاده مهتاب خانم. چه چشه درشتی داره. بفرمایید. میفرمایید. عرض میکردم خدمت شما، یه بار توی اقیانوس کشتیمون خراب شد، مجبور شدیم سوار قایقای نجات بشیم. اونقدر بریم و بریم تا برسیم به ساحل، همون وسط هم قطعمون افتاد تو آب و گم شدیم. البته مسیر حرکتمون رو از طرف خورشید پیدا میکردیم. البته صبح که پامیشونی میدیم هر دفعه خورشید از یه طرف در میاد. خلاصه یک ماه تمام ما سرگردون رو آب بودیم بدون آذوقه. باور نمیکنم. چیزی برای خوندن داشتین؟ بله. میگم چیزی برای خوندن داشتین؟ البته که داشتیم. چند تا ترانه بومی بود که با بچه‌ها دست جمعی می‌خوندیم. چشاش واقعا درسته. پس چی می‌خوردید؟ خب بهترین چیزای دنیا رو. مثلا مارماهی برقدار، مرکب ماهی خردسال، میگوی چهارچشم نابالغ، گوج ماهی لهجه‌دار. باورتون نمیشه خودم با پارو میزدم تو سرشون و میگرفتمشون با همین دندونای خودم، پوستشون رو قلفتی میکندم میدادم بچه ها میخوردن. میخوام بگم که این دستپخت خوب من حاصل رنجهای اون روزه. شما واقعا ماهی برقدار میخوردین؟ بله. چجوری؟ خب خیلی ساده بود، اول از پریز میکشیدیم بعد میخوردیمش تا مدت ها ماهون سیخ بود. خیلی با من. میگم این حالا مرکب ماهی چی هست؟ چجوری میخورین این جونه ورا رو شماها؟ خب مرکب ماهی ماهی مرکبه، با این تفاوت که به جای بزاق مرکب سیاه دهنش خارج میشه. امید جان ما داریم شام میخوریم. ببخشید آرزو جان، مثل این که از اشتها افتادی. نه نه نه، تقصیر حرفای ایشون نیست، رعایت کنن خوبه، ولی خواهر من کلن از بچگی غذای دریایی خوشش نمیمده. آخه چرا؟ مرکز ایران که شمال ماهیه. شمال ایران مرکز ماهی. آه خیلی. ببینین من میونه با غذاهای دریایی ندارم، از دریا بدم نمیاد. خوشش نمیاد دیگه، ولش کن. شما هیچ میدونید که منشأ حیات رو کره زمین کجا بوده؟ اگه 4 جوابی باشه به درد کنکور فرداش هم میخوره. خیلی خوب 4 تا جواب میذارم. زمین، دریا، زیر زمین، هیچ کدام. این عاشق هیچ کدامه. نخیر این دفعه هیچ کدام نیست، زیر زمین. ببینید چون اکثر فسیل موجودات تکسلولی رو از زیر زمین یافت میشود. کاملا جوابتون اشتباهه، چون پاسخ صحیح دریاه. تمام موجودات از دریا به وجود اومدن و در سطح زمین پراکنده شدن. خب اگه جای خوب بود که همونجا میموندن. شما هیچ میدونید چندین برابر موجودات روی زمین توی دریا زندگی میکنن؟ چی؟ من نمیدونم. اما این امتیازی برای دریا محسوب نمیشه. ببینین مهم اینه که هیچ موجود با شعوری توی دریا زندگی نمیکنه. لااقل روی خشکی آدما هستن. اما گاهی وقتا همین آدما از بعضی از موجودات بی‌خاصیت تر میشن. شما به خشکی علاقه دارید؟ بله چرا که نه. لابد تو کنکور هم میخواد رشته زمینشناسی رو انتخاب کنی. اصلا من علاقه اصلیم ادبیاته، ادبیات مدرنم انتخاب اولمه. البته توی کنکور هر کدوم از رشته هایی که خب به رتبم بخوره و اینا قبول شدم میرم ادامه میدم تا پروفسورا و دکترا. به نظر من
شما باید هدفمند انتخاب رشته کنید. فیزیک دریا چطوره؟ نه. شناخت آبزیان؟ اصلا. اقیانوس شناسی؟ ابدا. شیلات محیط زیست؟ به هیچ وجه. آب بفهم. آب ببینین، اینایی که شما گفتین هیچ کدوم رشته‌های مورد علاقه من نیستن. خیلی غم انگیزه. شما حتما میدونین من وقتی 6 سالم بود پدر پدر امیدم یه کاپیتان دریایی بود. امیدم خیلی دوست داره دریایی باشه. خیلی جالبه. به نظر من شما خیلی دریایی هستین. بله مهندس جان. جانم. من سعی خودمو کردم. بله. ولی چیزای زیادی هست که من نمیدونم. نه این چه حرفیه. شما ماشالله. خب این طبیعیه. همه کس که همه چیز نمیدونه. دریا سراسر امتیازه. صبحاش، غروباش، شبهاش، آفتابی، آروم، طوفانی، مواج، یکی از یکی قشنگ داره. دریا یکی از رویاهای شخصی امیده. هر کس حرفای اونو درک کنه هم میتونه دریا رو حس کنه، هم میتونه صداش بشنوه. شما نباید از دریا بدتون بیاد. من از دریا بدم نمیاد، فقط طعم ماهی رو یکم دوست ندارم. اینم بده. شما یه چیزی بهش بگو مهندس. چرا بده؟ من نمیفهمم، عجیبه ها. آقا من همه چیز میخورم به جز ماهی. اگه کسی ماهی نخوره نمیتونه دریایی بشه. برای دریایی شدن باید همه چیز و همه کس دوست داشته باشه. این شرط اولشه. بله. نباید هیچ وقت از هیچ کس و هیچ چیز بدت بیاد. امید، خیلی جالبه. چند وقت پیش کتاب داشتم مطالعه میکردم، توش نوشته بود که دریایی یعنی مرنج و مرنجان. شما خوب توضیح دادین، متشکرم. کتاب چیه؟ امید خان دارن از زندگی با حرف میزنن. زندگی یعنی ماهی خوردن آخه؟ بله، ماهی خوردن هم بخشی از زندگیه. بفهمید شامتون میل کنید. سلام، صبحتون بخیر. میری امتحان بدی؟ بله با اجازتون. سوارشو برسونه. نه خیلی ممنون، خودم میرم. میخوام اینجا رو یاد بگیرم یه ذره. مهتاب و بهنا هم نذاشتن دنبالم بیان. سوارشو، تا یه جایی تو راه هم هستی. جدی میگم. خیلی ممنون، من خودم میرم آخه، زحمتتون میشه. نه سوارشو. اینا رو نگه دار. دیشب؟ خب تو بگو. نه شما اول بگین. نه تو بگو. ببینین شما اول بگین، برای اینکه آب خوردن از کوچیکترا، حرف زدن از بزرگترا. میخواستم به خاطر دیشب از طرف امید ازت معذرت بخوام. خب امید اخلاق خاصی داره، شاید هم به خاطر اینه که بیشتر زندگیش رو دریا میگذرونه. دیشب هم دیگه خیلی شورشی در آورده بود. نه اصلا نیاز به عذرخواهی نیست. میدونی اتفاقا به نظر من حرفاشون خیلی اصولی، منطقی و درست بود و یه کمی هم رمانتیک. جدی میگی؟ بله. من میتونم یه سوال بکنم؟ حتما. شما تدریس میکنی؟ من باستانشناس هستم، توی هنرستانم تدریس میکنم.
ولی اگر میخوای بدونی معلم امید خودم بودم. جدی میگی؟ پس شما باستان شناسی خوندین؟ آره. فکر کنم شما اونجایی که من زندگی میکنم حتما باید یه سری بزنی. میدونین چرا؟ به دلیل اینکه فکر میکنم درختای باستانی توش خیلی زیاده. درخت داره تنه تنش اینقدر نه کمتر بیشتر. ببینم تو این همه مداد واسه چی برداشتی؟ والا خیلی سوال خوب و به جا و به موقعی بود. ببینین احتمالا شنیدین ولی اگه نشنیدین براتون توضیح میدم. کنکور یه امتحانی سوال خیلی زیاد داره ولی وقتش خیلی کمه و کسایی هم که معلومات دارن درس خوندن هدفمندن باید مداد توش زیاد داشته باشن. ببخشید اینتون افتاد چه ممکنه من با این بخوام بنویسم؟ خرابکاری تعمدی در ماشین شخصی خانم فروغ پرتو ساعت 6:17.